برای توی کوچه رقصیدن، برای از صدای آسمون نترسیدن، برای کودکامون، برای جنازه هایی که دیگه پوسیدن، برای بیخوابی و فکر بیابی، برای پریدن از خوابهای رویایی، برای نوزاد شیرخوار زیر آوار، برای مادرها و سقطهای تکراری، برای بیمارستانی که شد سردخانه، برای دروغا تو اخبارای 100 زبانه، برای کشتن خبرنگاری که رصد کرد، برای تغییر ماجرا به هر بهانه، برای بمب‌های بیوقفه، برای طوفان انتقام پاینده، برای کام تلخ دشمنان بازنده، برای قدس